با سلام خدمت شما دوستان، من علی هستم. با یک ویدیو دیگه در خدمت شما هستیم. این سری با نحوه آموزش تحلیل آسان که چطوری تحلیل آسان روی چارت داشته باشیم که زیاد چارتمون رو پیچیده نکنیم و از اون طرف هم زیاد درگیر معامله نشیم که هرچی چارت پیچیده ترش کنیم تحلیل پیچیده ترش کنیم اونور بین دوراهی گیر میکنم آیا ورود بزنم ورود نزنم. ولی اگه تحلیل آسان داشته باشه بیشتر وقت خودتون روی مدیریت سرمایه و حتی کنترل هیجان خودتون میتونید بذارید اون وقتا. یه تحلیل آسون بهتر از یک تحلیل پیچیده است که ورود نکنید. اول از همه برای تحلیل شما باید اول سطوح حمایت مقاومت اگه دارید روی چارت معلوم کنید، اگه ندارید که هیچی. الان مثلا من الان روی نمودار بیت کوین هستم، الان لایو هم هستیم، لایو بازار هستیم. سطوح حمایت مقاومت اول معلوم میکنیم. الان اینجا ما یک مقاومت داشتیم، نگاه کنید اینجا یک ناحیه مقاومتی داشتیم ما که یک بار برخورد بوده، بار دوم برخورد بوده و قیمت تونسته برگشت بده. یک ناحیه حمایتی داریم اینجا، از این رود بلاک من ترسیم میکنم. این ناحیه حمایتی منه که الان بیت کوین درگیر این حالت یک رنجی رو فعلا ساخته و هیچ حرکتی رو نزده. بعد از اون شما میتونید خط روندها رو ترسیم کنید. اینجا خط روندی نداریم، داشتیم البته شکسته خط روند رو، پس اعتبار خودش از دست داده. نگاه کنید اینجا یک حالت شکستی رو البته نشکسته هنوز. اینجا الان خط روند ما داریم، یک بار برخورد، دو بار برخورد، برخورد سوم احتمالاً برگشت بده قیمت. تایم فریم رو کم میکنه. میبینید دیگه چی داریم روی چارت. تایم فریم که کم شد الان اینجا نگاه کن ما یک خط روند اینجا میتونیم ترسیم کنیم. یه خط روند اینجا داریم ما، خط روند دوم ما اینجاست. سعی کنید حمایت مقاومت ها رو تایم های بالا بکشید، خط روند رو بیاید تایم های پایین بکشید که تاثیر بسیار بالایی. الان یک تحلیل بسیار ساده شد روی بیت کوین. ما یک حمایت داریم اینجا فعلا داره حمایت میشه، یک خط روند تایم دیلی داریم، دو تا خط روند هم تایم 4 ساعته داریم. بیایم تایم 1 ساعته ببینیم دیگه چی داریم. تایم 1 ساعته فعلا چیزی نداریم، داریم البته تایم 30 دقیقه معلوم میشه. این تایم 30 دقیقه است، فعلا چیزی معلوم نیست. پس طبق تحلیل من اینجا یک بای رو ما میتونیم بزنیم در این ناحیه. البته خورد دیر وارد شدیم ولی خب حالا خوبه. قیمت به احتمال زیاد نمیگم بای بزنید الان، نه، قیمت به احتمال زیاد خودشو تا اینجا میرسونه، تا این ناحیه. بذار من ناحیهش معلوم کنم. تا این خط روند خودشو میرسونه. اگه این ورود کردید حد ضرر زیر این حمایت باشه، ریوارد 1 به 1 رو بهتون میده. حالا نگاه کنید الان شد 1 به 1، تقریبا 1 به 1 تنظیم کنید میتونید ورود بده. هدف بعدیش بعد از این خط روند شکست، هدف بعدیش خط روند بعدی میشه که میشه اینجا که ریوارد 3 هم بهتون داد، 1 به 3 رو داد. نگاه کنید هدف بعدیتون میشه خط روند بعدی که اگه این خط روند شکست میره تا خط روند بعدی. اگه اون خط روند تونست اونم بشکنه شما میتونید ریسک فری کنید و تا این مقاومت حد سود خودتون رو بذارید که ریوارد 4 رو بهتون داد. ریوارد 4 هم خیلی، البته این خورده باید پایین تر این حمایت بکشیم که نیاد حد ضرر ما رو بزنه اونور بره با توی سود. این یک تحلیل جامع شد. الان تحلیل بسیار ساده شد که روی بیت کوین. اینجا می خط روند دیگه هم شما میتونید بکشید ولی این خط روند زیاد اعتبار نداره، اما روی این تقریبا فاصله زیادی نداره. پس نگاه کنید برای چی میگم بازار برمیگرده؟ چون تایم دیلی که ما ترسیم کردیم ما یک خط روند دیلی داشتیم، یک حمایت هم دیلی اینجا داشتیم. میبینید این رود بلاک رو ترسیم کردیم، یه بار برخورد داشته، برخورد دوم، اینجا برخورد سوم خط رونده. پس میایم تایم پایینتر بریم خط روندمون شکسته یا نه. اومدیم تایم پایینتر 4 ساعته دیدیم خط روندن نشکسته.
پس اینجا میتونیم یک ورود بزنیم تا این خط روند. اگه این خط روند شکست دوباره ورود دیگه تا اینجا. اگه بازم اینجا شکست هدف سوم ما میشه اینجا. ما به این میگیم یک تحلیل ساده بدون استفاده از الگوهای پیچیده یا حتی اسمای سخت، با همین حمایت مقاومت و چند تا خط روند که شما تونستید یک تحلیل ساده رو شما انجام بدین و تحلیل خودتون رو میتونید ببینید قیمت چطور برخورد میکنه، آیا تحلیلتون درست بوده درست نبوده. و همین چند تا حمایت مقاومت ساده شما میتونید تحلیلای بسیار زیبا و جالبی داشته باشید روی چارت. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. شما رو به خدا میسپارم. یا حق.